سلام مسئولین گرامی، خدا کنه که روز به خوبی و خوشی آغاز کرده باشین. میریم جلسه جدید ما را از سلسله جلسات مضمون دیتابیس سکیوریتی اند ادمنستریشن آغاز میکنیم. در جلسه قبلی ما روی دیتابیس بفر صحبت کردیم. گفتیم یک قسمت از SGA را به نام دیتابیس بفر می‌نامیم. هنگامی که ما میخوایم دسترسی به اطلاعات پیدا کنیم یا هم میخوایم که یک DML آپریشن انجام بدیم در دیتابیس، کپی معلومات از هارد دیسک های ما از فیزیکال دیتابیس گرفته میشه و کپیش در دیتابیس بفر ذخیره سازی میشه. و این قسمت گفتیم که شیرد هم است، شریک ساخته هم میتونیم. او بلاک که کپی شده از فیزیکال دیتابیس ما آورده شده توسط تمام یوزرها میشه که استفاده شود. و همچنان خواندیم که این قسمت دیتابیس بفر توسط یک الگوریتم به نام LRU Least Recently Used چی میشه منیج اداره میشه. و بعدا روی ریدو لاک بفر هم صحبت کردیم. گفتیم تمام تغییرات که در دیتابیس میه یک کپی از دیتابیس بفر به ریدو لاک بفر چی میشه انتقال میشه. ریدو لاک بفر هم یک قسمت از SGA است. درست است؟ هنگامی که ما آپریشن DML انجام میدیم یا DDL در دیتابیس انجام میدیم، یک کپی از این آپریشن ها، این تغییرات که در دیتابیس ما میه در ریدو لاک بفر ذخیره سازی میشه. چه وقت این تغییرات در ریدو لاک بفر ذخیره سازی میشن؟ قبل از اینکه دیتا در فیزیکال دیتابیس نوشته شد، اول یک کپی به ریدو لاک بفر برده میشه و از ریدو لاک بفر به یک نوع فایل به نام لاگ فایل یا ریدو لاک فایل ها ذخیره سازی میشه. خب امروز درس ما روی شیرد پول است. شیرد پول هم یک قسمت از SGA است. is a portion of the SGA. یکی از قسمت های سیستم گلوبال ایریا به نام شیرد پول است و یکی از قسمت های اساسی و عمده SGA محسوب میشه. و این شیرد پول از دو قسمت عمده و اساسی تشکیل شده. یکی به نام لایبرری کشه تشکیل شده، درست است، و دوم قسمت عمده و اساسیش اگر شما در قسمت هم ببینین به نام دیتا دیکشنری کشه یاد میشه. قسمت های دیگه هم هستن، اما قسمت های دیگه اونقدر مهم قابل اهمیت نیستن. خب میریم اول روی لایبرری کشه میپردازیم. مسئولین گرامی، ممکن که در چپترتان معلومات خیلی کم درباره شیرد پول باشه. ما هم رایتون یک چپتر هم شریک ساخته بودم، میشه که از اون قسمت شما چی کنید بیشتر و بهتر در مورد شیرد پول و بعضی از قسمت های دیگه دیتابیس چی کنید بخوانید. درست است؟ سعی کنید این قسمت ما تمام شد با جزئیات چی کردیم براتون توضیح و تشریح کردیم. خب در SGA یک قسمت به نام شیرد پول یاد میکنن و در شیرد پول دو قسمت عمده و اساسی به نام لایبرری کشه و دیتا دیکشنری موجود است. سعی کنید قبل از اینکه یوزر برای دسترسی به اطلاعات خود در دیتابیس بفر پیدا کنه، کیوریش با بار نخست در SGA به شیرد پول برده میشه. درست است؟ چگونه؟ میخوایم بر امرایتان در روی اشکال براتون ترسیم کنم و توضیح هم بدم. اگر این قسمت ما SGA بگوییم و
این بخش به نام شیر پول اگر بگوییم. خب و اگر این دو قسمت یک شب به نام لایبرری کشه یاد کدیم و قسمت دوم شه به نام دیتا دیکشنری. دیتا دیکشنری هنگامی که یک یوزر از کلاینت سایت میخواد که یک کیوری را ران کنه، درست است؟ به این شکل با دیتابیس وصل هم است. خب این به نام چی میکنم؟ یوزر پروسس. خب این دیگه بالا نوشته میکنیم و این قسمت هم سرور پروسس. خب یوزر چی میکنه؟ یک کیوری را به طور مثال ران میکنه در کامپیوتر خود به این شکل. select static from به طور مثال EMPC. به شکل یک کیوری را چی میکنه؟ ران میکنه و دیگه ران کرد از طریق یوزر پروسس به سرور پروسس برده میشه. سرور پروسس چی میکنه؟ اول میره چک میکنه در انستنس در SGA و در SGA در شیر پول، درست است؟ و در شیر پول در این قسمت در لایبرری کشی میبینه آیا قبلا کدام یوزر این کیوری را ران کرده نکرده، یعنی اکزیکیوشن پلانش موجود است نیست، درست است؟ اگر موجود بود از اونمو اکزیکیوشن پلان که موجود است در لایبرری کشی از امو استفاده کرده و به یوزر معلومات چی میکنه؟ نمایش میده. اگر موجود نبود خود سرور پروسس چی میکنه؟ خودش اکزیکیوشن پلان میسازه. خب اگر براتون به طور خلاصه بگویم اکزیکیوشن پلان چی است؟ اکزیکیوشن پلان چی است؟ SQL خودش یک نان پروسیجرال لنگویج است، درست است؟ یعنی پروسیجرال لنگویج نیست. هنگامی که این پروسس میشه توسط DBMS، درست است؟ به یک پروسیجرال ساخته میشه. یعنی چی؟ یعنی اکزیکیوشن پلان ساخته میشه. ممکن به یک کیوری ما چندین اکزیکیوشن پلان ساخته شود، درست است؟ یعنی نمبر آف استیپس کدام، یعنی با کدام استیپ ها من میتونم که دسترسی به اطلاعات پیدا کنم. به طور مثال اگر من از ویر کلاس استفاده میکردم ممکن اول ویر کلاس میرفت چی میکرد؟ دیتا رو فیلتر میکرد، بعدا به من چی میکرد؟ تمام سطرها را می آورد، البته تمام کلام ها را به من می آورد به این شکل. یا اگر اکزیکیوشن پلان دومی اگر ساخته میشد به این شکل ساخته میشد، اول کلام ها را به من تمام شد می آورد، درست است؟ بعدا دیتا رو فیلتر میکرد. پس این قسمت چی میشه؟ چندین اکزیکیوشن پلان به من ساخته میشه، نمبر اف استیپ ساخته میشه، نظر به کدام روش، نظر به کدام استیپ ها دیتا را برن به ما بیارن، درست است؟ این امید به نام اکزیکیوشن پلان می نامند. هنگامی که یک یوزر یک کیوری را ران میکنه، اگر اکزیکیوشن پلانش در لایبرری کشه موجود باشه، درست است؟ با استفاده از این لایبرری کشه دیگه یوزرها هم میتونن که از این اکزیکیوشن پلان استفاده کنن، درست است؟ اگر عین کیوری را ران میکنن اگر موجود نباشه بعدا دمی لایبرری کشه، درست است؟ اکزیکیوشن پلان های جدید چی میشه؟ ذخیره سازی میشن. به طور مثال یوزر ای کیوری را ران کرد، اکزیکیوشن پلانش موجود نیست، که سرور پروسس مسئولیت ای را هم داره که اکزیکیوشن پلان بسازه، درست است؟ قبل از اینکه اکزیکیوشن پلان بسازه اول هم شکل سمنتیک و ساینتکس
کیوری ما رو چک میکنه که آیا کدام مشکل در کیوری ما موجود نیست. بعدا برش اکزیکیوشن پلان میسازه و اکزیکیوشن پلان شده کدام قسمت ذخیره سازی میکنه در لایبرری کشی ذخیره سازی میکنه. اگر در آینده کدام یوزر عیناً کیوری را رن میکنه دیگه نیاز نباشه که اکزیکیوشن پلان ساخته شود. اینجا به مو خاطر به نام شیرد پول هم یاد میکنه، یعنی شریک ساخته میشه اکزیکیوشن پلان ها با یوزرهای متعدد. خب بخش دومی، خب اول اینجا رو میبینیم سکند شیرد اسکیول ایریا، یعنی قسمت چی میشه؟ تمام اکزیکیوشن پلان ها ذخیره سازی میشه. و اگر در سلاید بعدی ببینیم تمام از چیزایی که براتون تشریح و توضیح دادم در این قسمت موجود است. خب حال میریم روی دیتا دیکشنری کشی. خب در دیتا دیکشنری چی موجود است؟ قسمی که از نامش هویدا است. قسمت چی است؟ معلومات است، یعنی میتا دیتا موجود است. معلومات درباره یوزر، معلومات درباره دیتابیس، معلومات درباره ساختار دیتابیس ما. تمام معلومات در این قسمت چی میشه؟ ذخیره سازی میشه. قبل از اینکه سرور پروسس برای اکزیکیوشن پلان بسازه اول چی میکنه؟ درست است؟ قبل از این هنگامی که یوزر نوشته میکنه select static from EMP میره اول پریویلیج یوزر را چک میکنه. آیا یوزر اجازه داره که دسترسی به این تیبل پیدا کنه یا نکنه؟ اون معلومات از کدام قسمت میگیره؟ از دیتا دیکشنری میگیره. میبینه آیا به نام EMP کدام تیبل در دیتابیس موجود است آیا نیست. اون معلومات تمامش از کدام قسمت میگیره؟ از دیتا دیکشنری میگیره. یا به طور مثال جمع نامه کلام ها را هم اضافه میکنم. قبل از اینکه اکزیکیوشن پلان ساخته شود نامه کلام ها رو چک میکنه اول به اینم تیبل موجود است؟ اگر بود بله. آیا ببینیم که نامه کلام های گرفته شده در دیتابیس موجود است؟ نیست. البته در تیبل اگر موجود بود بعدا چی میکنه؟ سرور پروسس می لایبرری کشی را چک میکنه که آیا اکزیکیوشن پلان به خاطر کیوری موجود است؟ نیست. اگر موجود نبود بعدا خودش چی میکنه؟ اکزیکیوشن پلان میسازه. باز هم تکرار میکنم قبل از اینکه اکزیکیوشن پلان بسازه یک بار ساینتکس کیوری ما را هم چک میکنه که آیا کیوری ما را ما درست نوشته کردیم یا نکردیم. به این شکل شیرد پول یکی از قسمت های اساسی و عمده SGA است. درست است؟ بوده که اکزیکیوشن پلان ساخته میشه. درست است؟ بعدا چی میکنه؟ سرور پروسس در دیتابیس بفر میده. این هم براتون یک بار دیگه تکرار میکنم، در دیتابیس بفر میده. در دیتابیس بفر چی میکنه؟ میبینه که آیا دیتا بلاک ها که مربوط به تیبل EMP میشه موجود است؟ نیست. اگر موجود بود تمامی او بلاک ها را رید میکنه. درست است؟ و به ما نمایش هم میده سرور پروسس. اگر موجود نبود بعدا چی میکنه؟ از دیتابیس تمام بلاک هایی که مرتبط به تیبل EMP هستند واره کپیشون میاره در کجا؟ در دیتابیس بفر. و از دیتابیس بفر چی میکنه؟ به ما ریزلت نمایش میده. به این شکل به این اساس شیرد پول دیتابیس بفر ریکوست ها رو چی میکنن به ما؟ با استفاده از سرور پروسس به ما پروسس میکنه و معلومات به ما چی میکنه؟ نمایش میده. این طریقه کارکرد پروسس کیوری ماست در دیتابیس. خب حال روی چپتر ما میریم. همین چیزایی که براتون تشریح و توضیح دادم در سلاید بعدی در این قسمت تمامیش موجود است. شما همیشه یک بار ایره هم بخوانش بگیرید و چپتر را که هم براتون دادیم در قسمت ها معلومات بیشتر و مزید است میتونید که با دست بیارید. خب حال میریم روی یک قسمت دیگه SGA میپردازیم به نام لارج پول. تو این قسمت که بخشای از SGA را خواندیم، دیتابیس بفر، ریدولاگ بفر و شیرد پول خواندیم. این قسمت های عمده و اساسی است که باید در هر SGA موجود باشه. درست است؟ اما لارج پول یک آپشنال پورشن در SGA است، یعنی یک قسمت اختیاری است که آیا میخوایم میره عیار بسازیم یا نسازیم. خب اگر ما بای دیفالت انستال کنیم
اوریکل دیتابیس لارج پول کنفیگر میشه، یعنی عیار میشه. درست است. در لارج پول حافظه که داده میشه با لارج پول با کدام کارا به کار میره؟ به طور مثال session memory for the shared server and the Oracle XA interface. درست. خب اگر ما ترانزکشن ها رو میخوایم که بین چندین دیتابیس متبادله کنم، درست است، چگونه؟ ما یک ریکورد اضافه کردیم در یک دیتابیس و میخوایم این ترانزکشن عین در یک دیتابیس دیگه هم صورت بگیره. من میتونم که با استفاده از لارج پول این کار چی کنم؟ انجام بدم. سعی کنین XA انترفیس. XA انترفیس چی است؟ سعی کنین دیگه هم براتون تذکر دادیم. Used for transaction with multiple databases. درست است، با کار میره. یکی از قسمت های که در لارج پول این کار صورت میگیره. دوم I/O server processes، یعنی input output server process ها. خب این چی است؟ یا من میخوایم در شکل براتون توضیح تشریح کنم. خب یک یوزر واده که گفتین کانکت میشه با انستنس، درست است، با انستنس کانکت میشه، برش یک سرور پروسس ساخته میشه. درست است، یک سرور پروسس ساخته میشه. اگر یک یوزر بخواه که مالتیپل سرور پروسس هم داشته باشه میتونه داشته. درست است، به این شکل. درست است. این با نام پارالالیسم هم یاد میکنن. یک یوزر میتونه که چندین سرور پروسس هم داشته باشه به شکل و هر کدامش کارهای متعدد کنه. به طور مثال یکش میگم که از تیبل ام پی به طور مثال مو اکزیکیوشن پلان شه بسازه، دیتا را برای ما بیاره. دیگه شما دیتا را انسرت کنه یک سرور پروسس. سومی را میگیم که چی کنه و ما یک دی اپریشن انجام بده. به این شکل چی کنه؟ یک یوزر میتونه که چندین سرور پروسس هم داشته باشه. وقتی که چندین سرور پروسس، ما چندین سرور پروسس به خاطر یک یوزر استفاده میکنیم، یعنی به خاطر یک سرور پروسس استفاده میکنیم. اینه میره به نام چی یاد میکنن؟ I/O سرور پروسسز یاد میکنن که هم در کدام قسمت صورت میگیره؟ در لارج پول صورت میگیره می کار. دیگه استفاده که لارج پول در دیتابیس ما داره، او به خاطر Oracle Database Backup and Restore Operations، به خاطر عملیات بکاپ و ریستور چی میشه؟ مورد استفاده قرار میگیره. چون بکاپ و ریکاوری دو عملیات خیلی عمده و اساسی در دیتابیس است و نیاز به فضای زیاد دارن، به خاطر از این کار از لارج پول به کار میگیرن. یعنی هنگامی که ما میخوایم بکاپ از دیتابیس ما بگیریم، قسمتی که به خاطر بکاپ مورد استفاده قرار میگیره از لارج پول است. اگر ما لارج پول البته اگر ما کانفیگر نکنم، عیار نکنم، از کدام قسمت استفاده میکنه؟ از شیرد پول استفاده میکنه. چون بکاپ و ریکاوری به اسپیس زیاد ضرورت دارن، ممکن که در جریانی که یوزرها از دیتابیس ما استفاده میکنه ما بکاپ بگیریم از دیتابیس. درست است. و لارج پول هم ما کانفیگر نکردیم. از کدام قسمت استفاده میکنه؟ از شیرد پول. یعنی قسمت زیاد از شیرد پول به خاطر بکاپ اختصاص میده و اینجا باز یک مشکلی که به بار میایه، او مشکل پرفورمنس است. عملکرد دیتابیس ما چی میکنه؟ کاهش پیدا میکنه. یعنی با دیری میتونیم که ما بریم دسترسی به اطلاعات پیدا کنیم. به او خاطر اگر ما میخوایم که بکاپ و ریکاوری خوب تر کنیم از دیتابیس ما، کدام پرفورمنس ایشوز نبیاید در دیتابیس ما، پس ما خوبتر است که لارج پول چی کنیم؟ کانفیگر کنیم. این بود یکی از بخش‌های آپشنال SGA به نام لارج پول. خب این لارج پول هنگامی که اینستال هم میکنیم میتونیم که عیار بسازیم و بعد از ای که ما دیتابیس اینستال هم میکنیم میتونیم که لارج پول کانفیگر هم بسازیم. حال میریم روی دو بخش یا دو قسمت دیگه SGA میپردازیم. یکی به نام جاوا پول
و استریم پول. خب جاوا پول هم یک قسمت آپشنال SGA است که به خاطر چی به کار میره. is used for all session specific Java code and data within the Java virtual machine. سعی کنین در اوریکل دیتابیس از کلاس های جاوا خیلی استفاده شده و کودای جاوا خیلی در اوریکل دیتابیس به کار رفته. هنگامی که این کلاس ها اکزیکیوت میشن، در کدام قسمت اکزیکیوت میشن؟ چی کود های جاوا هستند و دیتا های جاوا هستند در جاوا پول. در این قسمت چی میشن؟ اکزیکیوت میشن. از این خاطر این قسمت تبانم چیاد میکنن؟ جاوا پول یاد میکنن. نه هر قدر دیتایی که مرتبط به جاوا و دیتایی که مربوط به جاوا این قسمت موجود می باشن و اکزیکیوت میشن. و یا ممکن که ما در دیتابیس ما از کودای جاوا هم کار بگیرم. پس این کودای جاوا در کدام قسمت اکزیکیوت میشن؟ در جاوا پول. دیگه استریم پول داریم، درست است. در اوریکل در ورژن 3G استریم پول چی شده؟ اضافه شد. استریم پول با کدام مقصد، با کدام اساس؟ سعی کنین اگر در قسمتی متن بخوانیم. The stream pool is used exclusively by Oracle Stream. The stream pool stores buffered queue messages and provides memory for Oracle streams. این جریان ها چی میشن؟ ذخیره سازی میشن. به طور مثال یکی از مقاصد عمده و اساسی استریم پول به خاطر رپلیکیشن است بین دیتابیس ها. سعی کنیم به طور مثال من یک دیتابیس در کابل دارم، یک دیتابیس که در مزار دارم. من میگم که تمام دیتا هایی که در کابل موجود است، درست است، کپیش در دیتابیس مزار هم برده شود. هر قدر تغییرات که در دیتابیس کابل میایه یا دیتایی که موجود است تمام شب کجا ببره؟ و مزار هم ببره، در دیتابیس هم کپی کنه. به این شکل از قسمتی که به خاطر این کار استفاده میکنم در اوریکل دیتابیس، او را به نام استریم پول یاد میکنه. یکی از مقاصد عمده و اساسی استریم پول رپلیکیشن است. درست است. این بود قسمت های و بخش های SGA. درست است که تمام شونه یک به یک چی کردیم؟ به خانش گرفتیم. گفتیم که دیتابیس بفر، ریدو لاگ بفر و شیر پول چی هستن؟ قسمت های ضروری و مهم SGA هستن. استریم پول، لارج پول و جاوا پول. اگر ما یار کانفیگر هم نکنیم دیتابیس ما چی میکنه؟ کار میکنه. یعنی بخش های آپشنال هستن. خب اگر ما بخوایم که معلومات درباره SGA بگیریم، در چگونه ما از دیتابیس معلومات درباره SGA گرفتم میتونم؟ یک دیتا دیکشنری است، درست است. و از اون قسمت میتونم چی کنم؟ معلومات بگیرم. خب ما در قسمت سیمری set oracle underscore sid equal to db18 با دیتابیس رو میخوایم وصل شوم. SQL plus DB وصل شدم. یک دیتا دیکشنری به نام $SGA موجود است. ما از این قسمت من میتونم که معلومات هم بگیرم. یعنی این سیستم تیبل است. تو سه کالم است. ما سه کالم رو چی میکنم؟ سلکت میکنم. سلکت استریک فرام $SGA. شکل این معلومات درباره چی میتونم؟ SGA ما میتونم. سایزش چقدر است؟ وریبل سایزش چقدر است؟ دیتابیس بفر سایز چقدر است؟ درست است. البته تمامش به بایت است. ریدو لاگ بفر چقدر است؟ تمام این معلومات در یک دیتا دیکشنری به نام $SGA موجود است. و همچنین یک دیتا دیکشنری دیگه هم داریم به نام select static from $SGA info. در قسمت تا معلومات درباره SGA چی است؟ موجود است. معلومات خیلی زیاد است. سعی کنیم تمامیش چی کرده؟ یک به یک به ما تشریح توضیح داده که وقتی که یک اینستنس ساخته میشه. سایز SGA گفتیم که
ممکن 1 GB 2 GB باشه. بعدا چون SGS قسمت های متعدد ساخته شده و به قسمت های متعدد چی شده، مموری اختصاص داده شده و سایز مموری در قسمت چی است تمامش موجود است. خب حال میریم روی سلاید بعدی ما، پروسس استراکچرز. خب پروسسور رو ما خواندیم که یک یوزر پروسس بود، سرور پروسس بود و بک‌گراند پروسسور. قبلا هم روی این موضوع صحبت کردیم، فکر کنم که دیگه نیاز نباشه که ما روی از اینا چی کنیم، صحبت کنیم. و با سرور پروسس و بک‌گراند پروسسور فضایی که در رم داده میشه، اون فضا رو به نام چیت میکنن، به نام PGA، پروگرام گلوبال ایریا یاد میشه. خب در سرور پروسس ها درست است. در سرور پروسس گفتیم هنگامی که به هر یوزر سرور پروسس ساخته میشه کدام کارا را انجام میده. مثلا که این دیگه قسمت داشته کردیم parse and run SQL statements. ای چی میکنه؟ تجزیه میکنه امو استیتمنت ما را که نوشته کردیم، چک میکنه که آیا از نگاه ساینتکس سمنتک مشکل نداره کیوری ما. هنگامی که نداشت کیوری ما را رن هم میکنه، اکزیکیوشن پلان هم برش میسازه. درست است. و بعدا چی میکنه؟ read necessary data blocks from data files on disk. بعد چی میکنه؟ into shared database buffers of the SGA. و دیتا بلاک های ضروری به خاطر کیوری ما را از دیتا فایل ها میگیره از دیسک، بعدا یک کپیشان به کدام قسمت میره؟ به دیتابیس بفر میره و دیگه به دیتابیس بفر آورد. بعدا چی میکنه؟ return results، نتیجه را به مو یوزر پروسس چی میکنه؟ تحویل میده تا به یوزر نمایش داده شود. به این شکل یک سرور پروسس چی میکنه؟ کار میکنه. گفتیم که در انستنس یکی بخش SGA موجود است، دیگه قسمت چه به نام بک‌گراند پروسسز یاد میکنن. بک‌گراند پروسس ها هنگامی که یک اوریکل دیتابیس استارت میشه، آغاز میشه، البته بخش انستنسش درست است، این بک‌گراند پروسس ها چی میکنن؟ با کار و فعالیت آغاز میکنن. این بک‌گراند پروسس ها کارهای متعدد در انستنس انجام میدن. درست است. و انواع مختلف از بک‌گراند پروسس ها در انستنس موجود است. در قسمت برتان و نامایشان هم تذکر دادیم. The most common background processes are the following: System Monitor یا SMON، Database Writer یا DBWN هم یاد میکنن، Log Writer درست است، LGWR به این نام هم یاد میکنن، پروسس مانیتور یا پیمون هم یاد میکنن، چک پوینت و آرکایور. هر کدام از یک بک‌گراند پروسس است. درست است که با شکل اتومات خودشان چی میشن؟ در دیتابیس فعالیت های خود انجام میدن. حال میریم هر یکی از یا را مورد بحث و مطالعه قرار میدیم که هر کدام از یا در دیتابیس کدام کار انجام میدن. خب اول میریم روی دیتابیس رایتر میپردازیم. خب دوستا، دیتابیس رایتر چی کار انجام میده؟ The database writer process writes the contents of database buffer to data files. درست است؟ خب ایره ما میخواییم در روی اشکال برتان درست و خوبتر توضیح برتان بودم. خب اگه به نام انستنس یاد کنیم، در انستنس دو بخش عمده و اساسی وجود داره، یکی SGA، دوم دیگه بک‌گراند پروسس. به شکل
یه به نام دیتابیس اینستنس یاد میکنیم. قسمت به نام SGA درست است. ایده به نام DBWN یعنی دیتابیس رایتر. خب در SGA یک قسمت هم به نام دیتابیس بفر موجود است. خب من این قسمت دیتابیس هم براتون ترسیم میکنم. دیتابیس، در دیتابیس چی موجود است؟ تمامش فایل است. فایل های متعدد که هر کدامش کارکرد خاصه چی میکنه در دیتابیس انجام میده به این شکل. خب حال موضوع اساسی ما روی دیتابیس رایتر است. قسمی که از نامش هویت است. دیتابیس رایتر چی میکنه؟ معلوماتی که محتوایی که در دیتابیس بفر تغییر میکنه، تغییرات میایه، یعنی DML آپریشن است. وارد چی میکنه؟ در دیتا فایل ها نوشته میکنه. تمام تغییراتی که در دیتابیس بفر می تمام از وارد چی میکنه؟ رایت میکنه، نوشته میکنه. درست است؟ با کجا؟ در فایل ها. این کار کرده بک‌گراند پروسس که به نام دیتابیس رایتر است می باشه. خب کدام بلاک ها را از دیتابیس بفر میگیره و بعد دیتا فایل ها نوشته میکنه. گفتیم که ما سه نوع بلاک داریم در دیتابیس بفر ما. یکی فری، یکی پین، سوم درتی. گفتیم که تغییرات اگر ما بالای کدام دیتا میاریم او بلاک ها را در دیتابیس بفر به نام درتی دیتا بفر یاد میکنن. اونمو دیتا بفرهایی که به نام درتی یاد میشن اونمو را دیتابیس رایتر از دیتا بفرها میگیره و در کدام قسمت نوشته میکنه؟ در دیتا فایل ها. البته همزمان هنگامی که ما تغییرات ایجاد میکنیم مستقیم در مو زمان دیتا ها را در دیتا بلاک ها رایت نمیکنه. چرا رایت نمیکنه؟ به خاطر ازی که گفتیم اگر ما تغییرات بالای یک سطر بیارم یا یک ریکورد بیارم، درست است؟ مثلا در این قسمت یک دیتا رو ما تغییر دادیم، اما دیتا های دیگه که در این بلاک موجود است و ما تغییر ندادیم. ممکن در یک دیتا بلاک ما چندین ریکورد موجود باشه، تنها ما در یک ریکورد تغییرات ایجاد کردیم. دیتابیس رایتر چی میکنه؟ هنگامی که به خوانش میگیریم معلومات به این شکل چندین سطر، درست است، با دیتابیس بفر کپیش آورده میشه و هنگامی که مودیفاید میشه یعنی تغییرات آورده میشه یک ریکورد، دیتابیس رایتر یک ریکورد مودیفای نمیکنه در دیتا بلاک ما، بلکه تمام بلاک میگیره و مودیفای میکنه. یعنی ما در یک ریکورد تغییرات ایجاد کردیم، اما دیتابیس رایتر چی میکنه؟ تمام بلاک مودیفای میکنه. یعنی هر بلاک که در قسم این معلومات در دیتا فایل های ما موجود باشه تمامیش پاک میکنه و اثر این بلاک که از دیتابیس بفر گرفته نوشته میکنه. به او خاطر همزمان این کار انجام نمیده. ممکن که اگر این کار انجام بده سرعت دیتابیس ما رو کاهش بده. به او خاطر این کار بعدا کمی تاخیرتر چی میکنه؟ انجام میده. و بای دیفالت در یک دیتابیس رایتر چی میکنه؟ کار میکنه. اما ما میتونیم که تا 100 دانه دیتابیس رایتر هم داشته باشیم. درست است که همزمان چندین بک‌گراند پروسس که به نام دیتابیس رایتر است داشته باشیم. به خاطر ایجاد این تذکر دادیم، یعنی چندین دانه دیتابیس رایتر هم میتونیم داشته. اما این میتونه که از سی پی یو کامپیوتر ما بیشتر استفاده کنه. باز هم در این قسمت چی میشه؟ کمی
پرفورمنس ایشو در دیتابیس ما به بار میاریم. به او خاطر ما کوشش میکنیم نظر به تعداد یوزرهای ما، نظر به کارکرد دیتابیس ما چی کنیم؟ کانفیگر کنیم دیتابیس رایتر را که ما یک تا دیتابیس رایتر داشته باشیم یا 2 تا یا 3 تا یا 10 تا. خب در دیتابیس یک پارامتر است به نام db underscore writer underscore processes. درست است؟ این پارامتر به ما چی نشان میده؟ تعداد بک‌گراند پروسس دیتابیس رایتر به ما نمایش میده که ما چندانه دیتابیس رایتر در دیتابیس ما داریم. حال میریم امو پارامتر رو میبینیم. یک پارامتر در دیتابیس چگونه دیده میتونیم؟ داشته میکنیم شو پارامتر و بعد از او نام پارامتر ما چیز db underscore db underscore writer underscore processes پارامتر. خب بیجه سعی کنیم این پارامتر db underscore writer underscore processes به ما چی نشان میده؟ مقدار نشان میده. گفتیم که بای دیفالت در دیتابیس ما یک دیتابیس رایتر چی میکنه؟ کار میکنه. اما ایده ما کانفیگر هم کردن میتونیم تا 100 تا. فعلا در دیتابیس ما چند تا دیتابیس رایتر کار میکنه؟ 1 تا. و چی هنگام اکتیو میشه؟ البته این هر دقیقه در حالت کار کردن نیست. درست است؟ این بعضا درست است اکتیو میشه و کارکردشون چی است؟ دیتا بفر را بگیره و دیتا فایل ها رایت کنه. بعدا میخوانیم که این چگونه چی میشه؟ اکتیو میشه. خب حال روی چپتر ما میریم. همچنان هنگامی که دیتا ها رایت میشه توسط دیتابیس رایتر در بالای فایل های ما یک نمبر هم داده میشه با فایل های ما. کوره به نام نمبر SCN نمبر یاد میکنن یا سیستم چین نمبر یاد میکنن. با استفاده از این نمبر دیتابیس رایتر میفهمه که ما تا کدام قسمت از دیتا بفرها را در دیتابیس رایتر نوشته کردیم و چقدر از این مانده. به طور مثال یک بار بوده که دیتابیس رایتر اکتیو میشه میره SGN نمبر در دیتا فایل ها پیدا میکنه. بعد از اون میبینه که ما تا کدام قسمت نوشته کردیم. البته یک کپی از این سیستم چین نمبر ها در یک نوع فایل دیگه هم موجود می باشه به نام کنترل فایل ها. در اوجه میره میبینه که تا کدام قسمت ما چی کردیم؟ رایت کردیم. او را پیدا میکنه SGN نمبر را پیدا میکنه و بعدا میره در دیتابیس بفر. اگر دیتا بفرهای دیتی موجود باشه بعدا هم چی میکنه؟ یاره تمامش میاره در دیتا فایل ها رایت میکنه و همچنان این سیستم چین نمبر چی میکنه؟ اپدیت میکنه. این در هیدر فایل ها چی میشه؟ نوشته میشه. به طور مثال ما دیتا را از 1 تا 200 چی کردیم؟ دیتا بلاک ها را ما مودیفای کردیم، یعنی یا دیتی بفر هستند. اما در فایل ها تا 80 دیتی بفر نوشته شده. درست است؟ دیتابیس رایتر چی میکنه؟ وقتی که اکتیو میشه میینه میره بخوانش میگیره، میبینه که تا کدام قسمتی رایت کرده. بعدا به ادامه از هر قدر دیتا بفرهای دیتی که باقی ماندن یا چی میکنه؟ میبره در دیتا فایل ها رایت کرده میره. به این شکل میتونیم که کنسیستنسی را در دیتابیس چی کنیم؟ نگهداری کنیم. یعنی ثبات، یعنی اشتباه نمیکنه که یک دیتا بلاک دیتی را یک بار که نوشته کرد دوباره هم دیتابیس رو چی کنه؟ رایت کنه، یعنی دو بار یا چندین بار. خب این که این نمبر را اپدیت میشن، این مربوط به پروسس دیگه میشن. و همچنان این گپ هم باید از براتون یادآور شوم که دیتی بلاک ها او دیتا بلاک ها رایت میشن در دیتا فایل ها توسط دیتابیس رایتر که کامیت شده باشن. اگر کامیت نشده باشن وارد در دیتا فایل ها ما چی نمیکنیم؟ ذخیره سازی نمیکنیم. تنها دیتا بلاک های ما چی میکنیم؟ ذخیره سازی میکنیم که کامیت شده باشن توسط دیتابیس رایتر. بلاک ها گرفته میشن و به دیتا فایل ها برده میشن.
و رایت میشه. و هنگامی که دیتا بلاک ها، البته ترانزکشن ما کامیت میشه، بعدا بهش SCN نمبر داده میشه. او ترانزکشن هایی که کامیت نشن به وا سیستم چین نمبر داده نمیشه. درست است؟ تنها به ترانزکشن هایی داده میشن و یا به DML اپریشن هایی داده میشن که کامیت شده باشن، برشان SCN نمبر داده میشه. خب یک بک‌گراند پروسس دیگه داریم به نام لاگ رایتر. قسمی که در درس‌های قبلی خواندیم، یک قسمت از SGA را رید و لاگ بفرها چی میکردن تشکیل میدادن. هر تغییرات که در دیتابیس می آمد، DML اپریشن ها یا DDL اپریشن ها، یعنی insert update delete یا alter drop، یا این تغییرات تمام شد از دیتابیس بفر، یعنی از دیتی بلاک ها یک کپیشان به کدام قسمت آورده می شد؟ به رید و لاگ بفر آورده می شدن. درست است؟ چی ترانزکشن هایی که کامیت می شدن و یا هم نمی شدن، یک کپیشان از دیتابیس بفر به رید و لاگ بفر حتمی آورده میشه. درست است؟ هنگامی که آورده شد، بعدا توسط یک پروسس به نام LGWR یا لاگ رایتر پروسس این تغییرات از لاگ بفر گرفته میشه و در یک نوع فایل که به نام رید و لاگ فایل ها یاد میشن، در این قسمت ذخیره سازی میشن. خب چی هنگام این لاگ رایتر نوشته میکنه؟ این موارد چه هم براتون تذکر دادیم. when a user process commits a transaction، هنگامی که ترانزکشن یوزر چی میکنه؟ کامیت میکنه، یعنی insert update delete و دیگه کامیت کنه. این لاگ رایتر چی میکنه؟ اینمی مقدارهایی که تغییرات بالاشون آورده شده و در رید و لاگ بفرها موجود هستند چی میکنه؟ از این بفر میگیره و در فایل ها نوشته میکنه. مورد دومش when the read log buffer is 1/3 full، هنگامی که 1/3 حصه لاگ بفر مچی شود؟ پر شود. لاگ رایتر چی میشه؟ این معلومات که یک حصه از سوم حصه لاگ رایتر ما را پر کرده تمام شده میگیره، به کدام قسمت نوشته میکنه؟ در رید و لاگ فایل ها. به مخاطر ایره گفتیم که سیرکولر بفر است. دیگه در کدام مواردی نوشته میکنه؟ before a DBWN یعنی database writer process writes modified buffer to disk. قبل از اینکه دیتابیس رایتر، این هم یک پروسس بود که قبلا خواندیم. درست است؟ در این سلاید قبل از اینکه این دیتا ها را ببره در دیتا فایل ها نوشته کنه، اول چی میکنه؟ دیتابیس رایتر این تغییرات بر رید و لاگ فایل ها نوشته میکنه و همچنان هر 3 سکند بعد، هر 3 ثانیه بعد اگر این 3 مورد رخ نده، در هر 3 ثانیه بعد این لاگ رایتر چی میشه؟ اکتیو میشه، فعال میشه و معلومات از رید و لاگ بفر میگیره و به رید و لاگ فایل ها نوشته میکنه. و یا هم هنگامی که ما دیتابیس از شت داون میگیم، یکی از موارد شت داون هم است. هنگامی که دیتابیس ما شت داون میکنیم، این تمام معلومات که تغییر داده شده باشه در رید و لاگ بفر وارد تمام چی میکنه؟ تمام شونه میگیره، همین پروسس با رید و لاگ فایل ها چی میکنه؟ منتقل میکنه. خب باز هم یک مورد ما براتون اشاره میکنم که دیتابیس رایتر تنها معلومات در دیتا فایل ها نوشته میکنه که کامیت شده باشن، اما لاگ رایتر این پروسس چی میکنه؟ چی دیتا های کامیت شده باشن نشده باشن تمامیشون در رید و لاگ فایل ها چی میکنه؟ ثبت میکنه، ریکارد میکنه پیش. درست است؟ خب سکنین دیگه قسمت هم براتون تذکر دادیم. when a user commits a transaction the transaction is assigned a system change number. هر ترانزکشن کامیت شده بعدا چی میشه؟ وقتی که در لاگ فایل ها این ترانزکشن هایی که کامیت شدن ذخیره سازی میشه، این نمبر در
امو سطر و یا هم در بالای سطر چی میشه؟ نشانی میشه که این ترانزکشن ها چی شده؟ کامل شده. این ترانزکشن هایی که برشان SCN نمبر داده نمیشه، یعنی کامل نشده. درست است؟ این چی خوبی داره که به یکی سیستم چین نمبر داده میشه و ترانزکشن هایی که کامل شدن و به ترانزکشن هایی که کامل نشدن SCN نمبر داده نمیشه. این چی خوبی داره؟ این هم ما براتون میخوایم که واضح بسازم، اما کمی بدتر. البته در سلاید بعدی. خب یکی از بک‌گراند پروسس های دیگه به نام چک پوینت پروسس است که یا CKPT به نام CKPT هم یاد میکنه. این چی میکنه؟ records checkpoint information in control file each data file header. سعی کنید گفتیم هر تغییرات که بالای دیتای ما میاریم، بالای ریکورد های ما میاریم، برشان یک نمبر داده میشه. اون نمبر کی اساین برشان میکنه؟ چک پوینت. درست است؟ و ایره بالای هدرهای دیتا فایل ما کی نوشته میکنه؟ همین پروسس چک پوینت. و همچنین یک نوع فایل دیگه هم داریم به نام کنترل فایل. در قسمت هم چی میکنه؟ معلومات ذخیره سازی میکنه. درست است؟ یعنی همون چک پوینت نمبره. خب اینه ما براتون میخوایم که ذره واضح تر هم بسازم. لاگ رایتر در قسمت CKPT در قسمت ما ریدو لاگ بفر را براتون ترسیم کردیم. ریدو لاگ بفر. درست است؟ به این شکل. خب سعی کنید ما یک ترانزکشن انجام دادیم. او ترانزکشن چی شده؟ میخوایم با قلم سر براتون ترسیم کنم. خب در دیتا بلاک چی میشه؟ نوشته میشه تغییرات ما. هر ترانزکشن رو که انجام دادیم اول خیلی لاگ میشه که دیگه یوزرها دسترسی به این مقدار پیدا نکنن. بعدا چی میشه؟ یک کپی از این ترانزکشن ما با ریدو لاگ بفر برده میشه. در این قسمت ذخیره سازی میشه. هنگامی که ذخیره سازی شد، قبل از اینکه دیتابیس رایتر این تغییرات بگیره نوشته کنه در دیتا فایل ها، به طور مثال میره کامیت هم کردیم این ترانزکشن ما، اول دیتابیس رایتر نوشته نمیکنه، بلکه یک پروسس دیگه به نام لاگ رایتر این معلومات چی میکنه؟ نوشته میکنه قبل از اینکه دیتابیس رایتر نوشته کنه. و کدام فایل ها میبره نوشته میکنه؟ یک نوع فایل به طور مثال در قسمت به نام لاگ فایل ها یاد میکنه. در لاگ فایل ها چی میکنه؟ نوشته میکنه. در لاگ فایل ها این تغییرات نوشته میکنه. خب هنگامی که نوشته کرد، بعدا دیتابیس رایتر هم چی میکنه؟ نوشته میکنه. اما قبل از این یک پروسس دیگه هم کار میکنه. ترانزکشن هایی که کامیت شده باشن به هر ترانزکشن چی میکنه؟ یک نمبر میده. به طور مثال این ترانزکشن کامیت شده به این یک نمبر میده. درست است؟ در قسمت هم چون کامیت شده یک میده. هنگامی که ای در لاگ فایل ها نوشته میشه، دو قسمت هم بینمی ریکارد به این ترانزکشن یک چی میده؟ نشانیش میکنه که اینمی نمبر به نام SCN یاد میکنن، سیستم چین نمبر یاد میکنن. درست است؟ و همچنان اینمی چک پوینت، همین چک پوینت یک فایل دیگه به نام کنترل فایل هم داریم. کنترل فایل به نام FK نامش میکنه. کنترل فایل در این قسمت هم یک نشانی میکنه. درست است؟ نشانی میکنه که متا چند ترانزکشن برش SCN نمبر دادیم. در قسمت هم چند نوشته میکنه؟ یک نوشته میکنه. و هنگامی که دیتابیس رایتر رایت هم میکنه، به طور مثال امی ترانزکشن که انجام دادیم، دیتابیس رایتر حال چی میشه؟ اکتیو میشه. و دیگه اکتیو شد، در قسمت چی میکنه؟ دیتا رایت میکنه. و دیگه رایت کرد، چک پوینت هم چی میکنه؟ در بالای تمامی دیتا فایل های ما اینمی نمبر نوشته میکنه. به طور مثال در دیتابیس ما از 1
الا 50 ترانزکشن انجام دادیم. به طور مثال به شکل چک پوینت هم برشون چی میده؟ نمبر میده، نمبر داده. لاگ ریتر چی میکنه؟ تمام این معلومات در لاگ فایل ها نوشته میکنه. درست است؟ و ترانزکشن هایی که کامیت شده به وا سی نمبر هم داده میشه، او را هم نوشته میکنه. درست است؟ و چک پوینت هم به هر ترانزکشن کامیت شده باشه و که سی نمبر میتن در قسمت نوشته میکنه در کنترل فایل. اینجا هم 50 نوشته میکنه. اما دیتابیس رایتر در این قسمت تنها معلومات را نوشته کرده، بلاک هایی که درتی بفر هستن، ترانزکشن هایی که تنها کامیت شده و 20 تا 20 نوشته کرده. دیتابیس خاموش میشه. درست است؟ دیتابیس هنگامی که خاموش شد دوباره وقتی که روشن میکنی. درست است؟ چک پوینت نمبر پروسس چی میکنه؟ میره چک میکنه که ما تا کدام قسمت در دیتا فایل ها تغییرات که آمده نوشته کردیم و چقدر دیگه باقی است. درست است؟ اینجا ما طریقه کار کرده مورد استفاده کنترل فایل، ریدو لاگ فایل و دیتا فایل ها رو براتون میگم. در دیتا فایل ها معلومات که یوزر ذخیره سازی میکنه موجود است. این را میفهمیم. دیتابیس روشن شد، چک پوینت میره چک میکنه که ما تا SCN نمبر 20 نوشته کردیم. درست است؟ اما چک پوینت نمبر که بعد دیگه ترانزکشن هم داده بودم تا 50 است. درست است؟ یعنی تمام معلومات در دیتا فایل ها نوشته نشده، معلومات جدید، معلومات که مودیفای شده. درست است؟ بعدن چی میکنن؟ ما گفتیم قبل از اینکه دیتابیس رایتر نوشته کنن تمام معلومات لاگ رایتر در لاگ فایل ها نوشته میکنه. در این قسمت تمامی ترانزکشن هایی که ما انجام دادیم و کامنت هم شده در این قسمت موجود است، یا کامنت هم اگر نشده در این قسمت موجود است. بعدن خود دیتابیس ما یک اینستنس ریکاوری را انجام میده. اینستنس ریکاوری چی میکنه؟ تمامی ترانزکشن های کامنت شدن و چی میکنن؟ دانه به دانه میارن در دیتا فایل های ما نوشته میکنن. از کدام قسمت؟ از ریدو لاگ فایل ها. از ریدو لاگ فایل ها تمامی ترانزکشن های کامل شدن تمام شد میارن در قسمت نوشته میکنن و هر بار که نوشته میکنن این هیدر هم چک پوینت چی میکنه؟ تغییر داده میده. و طور مثال وادی که تمام تغییرات که قبلا ما آورده بودم تکمیل میشه، در هیدر تمام دیتا فایل ها 50 نوشته میکنه و بعد از وادی که چک میکنه که در کنترل فایل و در دیتا فایل ها چک پوینت نمبر مساوی شد نشد. وقتی که مساوی شد بعدا دیتابیس همون چی میکنه؟ روشن میکنه که تمامی دیتا های اپدیت شدگی به مو چی شود؟ نمایش داده شود. به این شکل دیتابیس چی میکنه؟ کار میکنه. دیتا ها را اپدیت میکنه، انسرت میکنه و دیلیت میکنه. خب مسئولین گرامی، این که به یاد داشته باشین که این درس یک روزه و 2 روزه نبوده که من خوانده باشم براتون تشریح و توضیح دادیم، بلکه این تجارب 3 ساله و 4 ساله ما بوده که با شما شریک ساختیم. اگر شما خودتان برین این موضوعات در کتابا بخوانید، این خیلی موضوعات مغلق است، پیچیده است. پس کوشش کنین که ویدیوها را به دقت ببینین و این موضوعات یاد بگیرین تا که باشه شما یک استیپ بالاتر برین از ما کده چی کنین یاد بگیرین. خب ما همچنان میتونیم که ESC نمبر در دیتابیس هم ببینیم. درست است؟ چگونه؟ یک دیتا دیکشنری دارم V $sign دیتابیس V $sign دیتابیس. من چی میکنم؟ اول دسکرایب میکنم، ببخشید describe V $sign دیتابیس. در این کالم های متعدد است. ما اول میخوایم که نام دیتابیس ما ببینم. درست است؟ نام دیتابیس هم چی است؟ select name from V $sign دیتابیس. اگر در کامپیوتر ما چندین دیتابیس موجود باشه، پس از این طریق ما میتونم بفهم که با کدام دیتابیس چیستم وصل هستم با کدام دیتابیس. در این قسمت یک کالم دیگه هم به نام
SC نمبر موجود است. سیستم چین نمبر، سیستم چین نمبر. خب در قسمت current underscore SC نمبر، یعنی فعلا سیستم چین نمبر ما چند از در دیتابیس، او را هم میتونم مشاهده کنم. select current underscore SCN from $V database. سکنیم آخرین، یعنی آخرین مرتبه که به هر ترانزکشن که ما در دیتابیس انجام دادیم نمبر که داده شده او کدام نمبر است؟ اینی نمبر است. درست است. اینمی نمبر چک پوینت نمبر در بالای تمام دیتا فایل های ما نوشته میکنه، در کنترل فایل ها هم نوشته میکنه و هنگامی که لاگ رایتر در لاگ فایل ها میره نوشته میکنه چی ترانزکشن هایی که کامل شدن چی نشدن. اگر کامل شده باشن اینمی کرنت نمبره در اونمو لاین نوشته میکنه، یعنی مارک میکنه که اینی ترانزکشن ها چی شده کامل شده و اینی هم SC نمبر شون است. درست است که اگر بعدا این تغییرات تمامی در دیتا فایل های ما موجود نباشه خود دیتابیس ما چی میکنه؟ ریکاور میکنه تمام شده از کدام قسمت از لاگ فایل ها و تمامیشون میبرن در دیتا فایل ها نوشته میکنه که تا که دیتا های اپدیت شدگی به ما چی شود؟ نمایش داده شود. خب دوستا میریم روی یک پروسس دیگه، یک بک‌گراند پروسس دیگه به نام سیستم مانیتور پروسس یا اسمو. درست است. این هم یک بک‌گراند پروسس است. کارکرد از این بک‌گراند پروسس چی است؟ performs recovery at instance start. چی میکنه؟ هنگامی که دیتابیس استارت میشه این instance recovery که پیشتر براتون یادآور شدم او را انجام میده، توسط این بک‌گراند پروسس انجام میشه. یعنی تمام تغییرات در دیتا فایل ما با وجود نامده. درست است. چک پوینت وادی که میبینه در قسمت 20 نوشته است، یعنی سیستم چین نمبر که تغییرات آورده در دیتا فایل های 20 است، اما در کنترل فایل چند است؟ 50 است. یعنی دیتابیس ما سازگار نیست، اپدیت دیتا ها در دیتا فایل های موجود نیست. بعدا چی میشه؟ همین بک‌گراند پروسس اکتیو میشه، اسمون اکتیو میشه. وقتی که اکتیو شد چی میکنه؟ اینستنس ریکاوری را انجام میده. یعنی تمام تغییرات که در دیتابیس ما اومده در دیتا فایل ها وجود نداره. در کدام قسمت وجود داره؟ در لاگ فایل ها. و از لاگ فایل ها همون ترانزکشن هایی که کامل شدگی هستند SCN نمبر بهشون داده شده. تمام از ورد چی میکنه؟ در دیتا فایل ها رایت میکنه. وقتی که رایت کرد SCN نمبر مساوی شد، بعدا دیتابیس ما چی میشه؟ استارت میشه، آغاز میشه و تمام یوزرها میتونن که با دیتابیس شون وصل شون. یکی از کارهایی بود که اسمون انجام میده. دوم clean up unused temporary segments. یک نوع دیتا فایل به نام تم فایل است. تم فایل تم فایل البته یک نوع از دیتا فایل هستند. در تم فایل تمپرری کارهایی که ما انجام میدیم بعضا ذخیره سازی میشه. به طور مثال ما میخوایم که دیتا ها رو سورت کنم. البته سورتینگ در کدام قسمت صورت میگیره؟ در هر یوزر که انجام میده در سرور پروسسش انجام میشه. در سرور پروسس، در سرور پروسس چون این قسمت که به هر یوزر داده میشه، این قسمت حافظه که اشغال میکنه خیلی کوچک است. ممکن که ما سورتینگ انجام بدم به حافظه زیادتر ضرورت پیدا کنم. بعدا از چی استفاده میکنیم؟ از اینمی تم فایل استفاده میکنیم. مادامی تم فایل اول سورتینگ صورت میگیره، بعدا ریزالت به ما چی میشه؟ نمایش داده میشه. وقتی که سورتینگ صورت میگیره موزی فایل استفاده میکنیم، یک لاجیکال استراکچر تشکیل میشه. او را به نام چی یاد میکنن؟ تمپرری سگمنتس یاد میکنن، یعنی سگمنتس تشکیل میشه.
وقتی که این سگمنت تشکیل شده سورتینگ صورت میگیره. سورتینگ صورت گرفت دوباره به یوزر چی میشه؟ ریزالت نمایش داده میشه. هنگامی که ریزالت نمایش داده شد، چون تم فایل ها به خاطر کارهای تمپرری است، بعدا اسمون چی میکنه؟ میره به تم فایل دسترسی پیدا میکنه و بعدا هر قدر سگمنتی که کار گرفته شده باشه، درست است، تمام شونه چی میکنه؟ کلین میکنه، یعنی پاک سازی میکنه و دوباره خالی میکنه به کارهای دیگه، به کارهای متعدد. به طور مثال جوینینگ که میکنیم، اگر در سرور پروسس فضا برش تنگ باشه، کمتر باشه، از چی استفاده میکنه؟ از این تم فایل استفاده میکنه، درست است. و در تم فایل جوینینگ صورت میگیره، ریزالت به یوزر نمایش داده میشه و کارسپون یکی از کارهای دیگه چی است؟ کلین اپ، درست است. او قسمت هایی را پاک میکنه که دیگه ضرورت نیست، ما ضرورت نداریم او قسمت ها را در تم فایل ها، اونا را هم چی میکنه؟ پاک سازی میکنه. این هم بود کار اسمو. خب حال میریم روی یک بک‌گراند پروسس دیگه به نام پیمون یا پروسس مانیتور پروسس، درست است. به نام پیمون بیشتر یاد میکنه. خب این چی میکنه؟ performs process recovery when a user process fails. سکنین گفتیم هنگامی که یوزر کانکت میشه برش یک یوزر پروسس داده میشه. اگر این یوزر پروسس ها فیل میشه، توسط پیمون، توسط این بک‌گراند پروسس دوباره چی میشه؟ ریکاور میشه، یعنی دوباره جنریت میشه اگر مشکلات در یوزر پروسس موجود باشه. و همچنین یکی از کارهای عمده و اساسی دیگر که انجام میده، freeze resources that are used by the user process. به طور مثال یک یوزر دیسکانکت میشه و دیگه دیسکانکت شد، سرور پروسس باقی میمونه در سرور سایت. بعدن پیمون کار کرده چی هست که اینمی سرور پروسایی که استفاده نمیشه توسط یوزرها تمام شده چی کنه؟ پاک سازی کنه از حافظه کامپیوتر ما. همچنان یکی از کارهای دیگه و عمده و اساسی که انجام میده، monitors sessions for the idle session timeout. سعی کنید ما دو نوع سیشن داریم، یکی سیشن های اکتیو داریم، یکی سیشن های ایدل داریم. یعنی ایدل یوزرهایی که با دیتابیس ما وصل شدن اما از دیتابیس استفاده نمیکنن، عکس العمل با دیتابیس انجام نمیدن، کانکت شدن کامپیوتر ماندن، درست است. او را به نام ایدل سیشن ها یاد میکنن. به طور مثال ما با سیشن هایم زمان میدم، میگم اگر در 5 دقیقه هر یوزر با دیتابیس عکس العمل نشان نداد چی شوه؟ همین سیشنشان از بین برده شوه، یعنی یوزر لاگ اوت شوه، با دیتابیس دیسکانکت شوه. هنگامی که یک یوزر با دیتابیس ما عکس العمل تا 5 دقیقه نشان نمیده، او را به نام ایدل سیشن ها یاد میکنن و این را شناسایی میکنه، درست است. و زمان میبینه که ما چقدر زمان دادیم به خاطر سیشن ها، 5 دقیقه و دیگه 5 دقیقه پوره شد، بعدا این یوزر ها رو چی میکنه؟ دیسکانکت میکنه از دیتابیس ما. همچنان ای چی میکنه؟ دیتابیس های ما رو راجستر میکنه پیمون. با چی؟ با لسنر. لسنر چیز در درس های بعدی میخوانیم. این هم یک فایل است، درست است. هنگامی که بار اول یوزر ریکوست میکنه به دیتابیس سرور، ریکوست های تمام یوزرها توسط لسنر به دیتابیس سرور برده میشه و دیگه برده شد، بعدا سرور پروسس تشکیل میشه که درس های بعدی انشالله این را هم میخوانیم. میریم یک بک‌گراند پروسس دیگر هم میخوانیم به نام آرکایور پروسسز، درست است. چون قسمی که براتون پیشتر گفتم تمامی تغییرات که در دیتابیس میایه کپی هایشان در ریدولاگ فایل ها ذخیره سازی میشه، درست است. این ریدولاگ فایل ها هم چیستن؟ به شکل مدور کار میکنن. اگر حافظه این فایل ها پر شوه، پس دوباره چی میکنن؟ از سر دیتا ها را ریرایت میکنن. به خاطر از اینکه معلومات خیلی عمده و اساسی است که بعد ما به خاطر بکاپ و ریکاوری از این کار میگیریم، این ما چی میکنیم؟ آرکایو هم میکنیم، یعنی آرشیو هم میسازیم. اگر ما آرشیو اکتیو میکنیم، درست است، که اگر این فایل ها پر شد، یک کپی از این فایل ها در قسمت آرشیو شده بره، ذخیره سازی شده بره، این توسط یک پروسس به نام آرکایور چی میشه؟ از این فایل ها، از ریدولاگ فایل ها گرفته میشه و به آرکایور برده میشه. این کار کی انجام میده؟ آرکایور پروسس است، درست است. البته بای دیفالت در دیتابیس آرکایو
فعال نمی باشه. ایره باید اسمو چی بسازیم؟ فعال بسازیم که در درس ریدولاک فایل ها مواد از میخوانیم که آرکایو ما چطور میتونیم که فعال بسازیم و چطور معلومات که در لاک فایل هاست یا به طور اتومات برن ذخیره سازی شوند یا ما هم بای فورس او را چی میکنیم؟ ذخیره سازی میکنیم. خب در قسمت چپتر تان به اختتام میرسه. انشالله در جلسه بعدی چپتر جدید آغاز میکنیم و اگر کدام سوال داشتین میشه که از من هم سوال بپرسین توسط ایمیل و یا هم توسط LMS. در LMS در بخش دیسکشن برین، دو قسمت میشه که سوالاتتان با من مطرح بسازین. تشکر.